تو این ویدیو بهت یاد میدم که چطوری این افکت خفن رو بسازی. همراهان گرامی سلام، مهدی هستم از کانال تایم تو لرن. امیدوارم که حالتون خوب باشه. همونطور که دیدید میخوایم اون ادیت رو روی این عکسمون پیاده کنیم. پس بریم سراغ آموزش. قبل از شروع هر کار بهتون بگم که از این قسمت رنگی که میخواید رو انتخاب بکنید، چون بعداً حالا میشه تغییرش داد، ولی خب این اول رنگی که مد نظرتون هست رو انتخاب بکنید. حالا من اینجا رنگم رو روی این میذارم و اوکی میکنم. خیلی مهم نیست، چون بعداً هم گفتم میتونید تغییرش بدید. خب از قسمت ادجاستمنت ها کالر بلو کاپ رو انتخاب کنید. از این قسمت مونلایت رو انتخاب کنید تا تصویرتون به حالت شب در بیاد. حالا یک لایه جدید ایجاد کنید. ابزار براش رو انتخاب کنید. سایزش رو روی 10 پیکسل و هاردنسش رو روی 0 قرار بدید. حالا روی ابزار کرویچر پن تول کلیک کنید و اون قسمت هایی که میخواید رو فقط کافیه که این شکلی روش کلیک بکنید تا این پس براتون ایجاد بشه. حالا کافیه که راست کلیک بکنید و استروک پس رو بزنید. این تول رو روی براش قرار بدید و اوکی کنید. دوبار کلید دیلیت رو بزنید تا پس براتون پاک بشه، اون مسیر پن براتون پاک بشه. حالا روی لایه بک‌گراند کلیک کنید. از منوی سلکت سابجکت رو بزنید. حالا برگردید به لایه قبلی. کلید آلت رو نگه دارید. یک ماسک جدید ایجاد کنید. با ابزار براش و رنگ سفید این قسمتی که میخواید روی سوژه‌تون بیفته رو این شکلی براش بزنید. حالا روی قسمت خالی لایه دوبار کلیک بکنید. اودرگلو رو بزنید و بلند مودش رو روی لاینر لایت قرار بدید. حالا با زیاد و کم کردن سایز و اوپاسیتی شکل دلخواهتون رو ایجاد کنید و اوکی کنید. خب اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از اون لذت برده باشید و براتون کاربردی باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین کانال ما رو حتما سابسکرایب کنین، ویدیو رو لایک کنید و یه کامنت هم برامون بذارین. ممنونم از نگاهتون.